sur une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va apprendre la place des adjectifs qualificatifs. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به درس دیگه ای از زبان فرانسه از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. در درس امروز که مبحث بسیار مهم و کاربردی هست، میخوایم یاد بگیریم که صفت‌ها رو در کجا قرار بدیم نسبت به اسم. آیا قبل از اسم میان، بعد از اسم میان، در کجا میتونیم از صفت‌ها استفاده کنیم. دوستان عزیز، یادتون باشه در بخش پایانی درس یک متن داریم که تعداد زیادی صفت توش به کار رفته و شما میتونید در اون متن مطالبی رو که در درس خوندید تمرین کنید و ببینید که صفت‌ها قبل اسم به کار رفتن یا بعد از اسم. پس حتما تا انتهای درس با ما همراه باشید. Mais d'abord, abonnez-vous vite ici et cliquez sur le clochette pour nos dernières vidéos. On y va. Des adjectifs qualificatifs se placent après le nom. Mais certains adjectifs se placent avant le nom et il y a quelques adjectifs qui peuvent se placer après ou avant le nom. Mais ils changent le sens de la phrase. خب همطور که از عنوان درس معلوم هست la place des adjectifs qualificatifs جای صفت‌های کیفی یا همون توصیفی صفت توصیف میکنه دیگه. این جای صفت رو ما در واقع میخوایم نسبت به اسم بسنجیم. ببینیم که در زبان فرانسه صفت باید بعد از فعل بیاد یا قبل از فعل بیاد و برای این که بدونیم قبل یا بعد هست در واقع ما تو فرانسه هر دو مدل رو داریم. صفت‌هایی داریم که قبل فعل میان، قبل از اسم میان، صفت‌هایی داریم که بعد از اسم میان. یه دسته صفت هم داریم، یعنی تعدادی صفت داریم که میتونن هم قبل هم بعد بیان، اما بر اساس اینکه کجا قرار گرفتن معنی جمله رو تغییر میدن. تو این درس میخوایم ببینیم که کدوم صفت‌ها رو کجا باید به کار ببریم. Les adjectifs placés avant le nom. avant یعنی قبل. دسته اول صفت‌هایی که قبل از اسم قرار میگیرن رو میخوایم ببینیم که چی هستن. Les adjectifs numéros cardinaux comme 1, 2, 3, 4. صفت‌های شمارشی، اعداد شمارشی همون 1, 2, 3, 4 قطعاً قبل از اسم قرار میگیرن. Par exemple, on peut dire 10 élèves. 10 تا شاگرد، 10 تا دانش آموز. 130 euros. 130 euro. 20 personnes. 20 نفر، 20 فرد، 20 نفر. Les adjectifs ordinaux comme premier, deuxième. صفت‌های ترتیبی. او les adjectifs numéros ordinaux صفت‌های شمارشی ترتیبی مثل اول، دوم، سوم، premier, deuxième, troisième, etc. مثال رو ببینیم. Notre première réunion. réunion یعنی گرد همایی، جلسه. خب اولین جلسه ما. Notre première réunion. می‌بینید که première قبل از réunion که اسم هست اومده. Son troisième mari. سومین همسرش یا شوهر سومش. خب troisième سوم قبل از مری که اسم هست اومده. Sa deuxième fois بار دومش. fois به معنی بار، دفعه، بار دومش. و دسته سوم les adjectifs courts et fréquents se placent avant le nom. صفت‌هایی که کوتاهن، court et fréquents و خیلی کاربرد دارن، زیاد ازشون استفاده میشه. مثل چی؟ بو به معنی زیبا، بل هم داره دیگه، مسکولن فمینن رو دیگه من ننوشتم، خودتون میدونین هر صفتی اگه اینجا داریم مسکولن میگیم فمینن هم شامل این قاعده میشه. بون خوب، گران بزرگ، گرو چاق. فو به معنی غلط هست ولی اگه قبل از اسم کار بره به معنی در واقع بدل یا مصنوعی هم به کار میره. jeune vieux. خب jeune یه آخرش باید داشته باشه به معنی جوان. et le contraire c'est vieux به معنی پیر، معنی کهنه هم میده البته. nouveau جدید. joli زیبا. petit کوچیک یا قد کوتاه هم به کار میره. demi یا کلمه می هم داریم، یعنی بدون این demi ou می به معنی نیم. par exemple une demi-heure نیم ساعت. autre یعنی دیگر. cher به معنی عزیز. خب نه این cher رو ما تو دسته سوم هم
اگر قبل اسم قرار بگیره میشه عزیز، ولی در که اینجا داریم میشه عزیز، ولی یادتون باشه که بعد از اسم هم قرار میگیره و در اونجا به معنی گران هست. خب دو تا مثال براتون زدم که توی جمله هم ببینید. ستم ویر شاتو، یعنی شاتو به معنی قلعه هست. این یک قلعه قدیمیه دیگه. ویو رو اینجا پیر یا کهنه معنی نمی‌کنه، معنی قدیمی هم میده. او c'est une vraie surprise، این یک سورپریز واقعی بود، یعنی چیزی که باعث شگفت زدگی ما میشه. خب تختر پاک میکنم، بریم سراغ دسته دوم، les adjectifs placés après le nom، صفت هایی که بعد از فعل قرار میگیرن. با من همراه باشید. les adjectifs placés après le nom، صفت هایی که بعد از اسم قرار میگیرن. برای این صفت ها ما چند دسته مختلف داشتیم، اما در این سطح که هستید شما، یعنی نیو A2، همین تعداد رو بدونید براتون کافی هست. les adjectifs de couleur، خب قطعا تا الان توجه کردید هم در درس رنگ ها هم در درس لباس ها که صفت های رنگ کجا قرار میگیرن؟ بعد از اسم. une voiture bleue، un pull vert، خب پلیور سبز، ماشین آبی، صفت های رنگ بعد از اسم قرار میگیرن. les adjectifs de nationalité، خب صفت های ملیت یعنی چی؟ هم ملیت ها. ملیت ها هم قطعا بعد از اسم قرار میگیرن. la langue française، زبان فرانسوی، یا un étudiant italien، دانشجوی ایتالیایی، پس ملیت ها هم بعد از اسم اومدن. les adjectifs de style، de goût، de catégorie et d'apparence. خب استیل یعنی مدل، شکل یه چیزی. گو یعنی طعم یه چیزی، صفتایی که مربوط به شکل هستن، شکل ظاهر، فرم یه چیزی، مربوط به طعم هستن. کاتگوری گروه خاصی رو نشون میدن، یا رده‌بندی، دسته‌بندی خاصی رو نشون میدن. او d'apparence یا ظاهر چیزی رو نشون میدن. ببینیم چند تا مثال رو. j'adore les tartes sucrées. خب تارت همون تارت هست، شیرینی تارت، یعنی من عاشق تارت های شیرینم. سوکره اینجا گو داریم، طعم رو داریم. j'aime cette table ronde، من این میز گرد رو دوست دارم. اینجا چی داریم؟ استیل داریم، شکل میز رو داریم میگیم. table ronde. une cafetière électrique، ma cafetière électrique est en panne. خب کافتیر الکتریک یعنی قهوه جوش، قهوه ساز برقی. میبینید کافتیر اسم هست، الکتریک که صفت هست، برقی نوعش رو نشون داده، بعد از اسم اومده. une cathédrale gothique، خب گوتیک یک رده‌بندی معماری هست، جزء سبک‌های معماری هست. میتونیم به لحاظ اپارانس مثلا بگیم یا کاتگوری بگیم. کاتدرال به معنی کلیسای جامع، کلیسای جامع سبک گوتیک. دسته بعدی صفت هایی که بعد از اسم میان. les adjectifs de 3 syllabes ou plus. صفت هایی که 3 بخش یا بیشتر دارن. پس تعداد بخش ها مهمه، یعنی طول کلمه هم بر ما اهمیت داره. une voiture accidentée. accidentée c'est de 4 syllabes. 4 بخش. accidentée یعنی تصادفی، ماشین تصادفی، ماشین که تصادف کرده. des paroles provocatrices. provocatrice باز هم 4 تا سیلاب داره. parole یعنی سخنان، سخنرانی، سخنان تحریک‌آمیز یا بحث برانگیز. و گروه پنجم les adjectifs qui indiquent une notion de temps. صفت هایی که به نوعی یک مفهوم زمانی رو به ما نشون میدن. مثل چی؟ le mois dernier، ماه قبل، ماه گذشته. ou la semaine prochaine، من همیشه آخر فیلم ها میگم à la séance prochaine، جلسه آینده. la semaine prochaine، هفته آینده. این prochaine، اون dernier یا suivante، همه اینا نوسیون تام دارن، یعنی مفهوم زمان رو به ما نشون میدن. و اما میریم سراغ دسته سوم صفت ها، اونایی که میتونن قبل یا بعد بیان اما معنی جمله رو تغییر میدن.
change le sens de la phrase. صفت هایی که میتونن قبل یا بعد از اسم بیان، اما گفتیم اینها بر اساس اینکه قبل اومدن یا بعد اومدن معنی رو عوض میکنن. ما صفت های زیادی داریم، قطعا این 5 تا صفت نیستن، ولی من اینجا فقط به عنوان مثال آوردم که در واقع توجهتون به این موضوع جلب بشه. Une gare ancienne ou une ancienne gare. خب چه فرقی میکنه؟ اگه بگیم une gare ancienne ça veut dire vieille. ancien ici ça veut dire vieille، یعنی قدیمی، ایستگاه قدیمی. گار به معنی ایستگاه، ایستگاه راهن، ایستگاه مترو یا هر چی، حالا ایستگاه. خب پس در این حالت اگر که بعد فعل بعد اسم بیاد، این صفت معنی قدیمی میده. اما اگر بگیم une ancienne gare، اینجا یعنی چی؟ یعنی ne plus une gare، c'est un restaurant، c'est un musée. یعنی در واقع چجوری بگیم؟ میشه ایستگاه قدیم، یعنی دیگه الان اونجا ایستگاه نیست. الان ممکنه اون ساختمون به چیز دیگه، مثلا رستوران یا حالا موزه، کتابخونه، هر چی تبدیل شده باشه. پس خیلی این دو تا با هم فرق میکنه. صفت بعدی صفت seul هست. Si on dit une seule femme ça veut dire pas plusieurs. une seule femme، فقط یک زن، یک زن تنها، یعنی فقط یکی، چند تا نیستن. Mais si on dit une femme seule ça veut dire célibataire. une femme célibataire. اگر seul بعد femme بیاد به معنی مجرد، زن تنها یعنی زن مجرد. صفت بعدی صفت pauvre هست. pauvre. une pauvre fille ça veut dire qui fait pitié، یعنی بیچاره، دختر بیچاره، اگه pauvre قبل اسم بیاد. mais si on dit une fille pauvre ça veut dire qui n'a pas d'argent. pauvre اگر بعد اسم بیاد یعنی پول نداره، یعنی فقیر، دختر فقیر. قطعا بیچاره با فقیر فرق میکنه. صفت بعدی صفت شیک هست. un chic type ça veut dire sympathique، یعنی یه تیپ، یه ژست دوستانه. اینجا شیک معنی دوستانه میده. mais si on dit un pantalon chic ça veut dire un pantalon élégant. اگه شیک بعد اسم بیاد به معنی شیک، برازنده، قشنگ هست، همون شیکی که تو فارسی به کار میبریم. و آخرین صفتی که براتون گفتم صفت cher هست. si on dit un cher ami ça veut dire un ami proche. cher ami دوست نزدیک منظورمون از، دوست صمیمی. mais si on dit un sac cher ça veut dire d'un prix élevé. منظورمون از این کلمه cher که بعد اسم اومده به معنی گران هست. پس دیدید که هر طرف چقدر این معنی ها میتونه با هم متفاوت باشه. خب در بخش پایانی درس من یک متنی رو براتون میخونم که با تعدادی از این صفت ها یک جزیره ای رو توصیف کرده و در انتهای درس هم مطابق معمول تمرین داریم که شما باید کلمه و صفت مناسب رو، در واقع جای درست صفت رو انتخاب کنید که قبل باید بیاد یا بعد از اون کلمه. با من در دو بخش پایانی درس همراه باشید. متنی که در این قسمت براتون میخونم توصیف جزیره‌ای هست به نام La Réunion که یکی از جزایر مربوط به کشور فرانسه هست. بعداً این رو ما قطعاً توی درس خواهیم خوند که به چه طریقی این جزیره مربوط به کشور فرانسه هست. ولی در اینجا می‌خوایم توصیف جزیره رو ببینیم و بشنویم. Cette petite terre française offre une grande diversité. Ce département est composé de 2 îles principales. Cet archipel baigne dans un grand lagon vert. C'est le lieu idéal pour pratiquer des sports aquatiques. C'est une belle île montagneuse et volcanique avec des paysages magnifiques. On l'appelle l'île Intense. خب دوستان درس امروز هم به پایان رسید. فراموش
نکنید، متن رو بخونید از روش و گوش بدید چند بار که هم برای خوندنتون خوب هست و اینکه توی صفت‌ها رو بتونید مشخص کنید، به جایگاه صفت‌ها دقت کنید و مثل همیشه تمرین‌های پایان درس رو حتما حل کنید. میتونید پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده ببینید. Alors, je vous souhaite une très bonne journée et je vous dis à la séance prochaine. Au revoir.